خیلی از پدر و مادرها میپرسن که با بچه‌ای که مسئولیت پذیر نیست، کاراشو خودش انجام نمیده، چیکار کنن؟ من میگم که 3 تا راهکار هست. اول یه بار بگو، بعدش دیگه یادآوری نکن، یعنی این کار انجام بده. یه عواقب براش بذار که اگه این کار رو انجام ندادی از این چیزا خبری نیست و ثبات داشته باش. 1 ماه این کار رو انجام بده با ثبات. حالا فرزند تغییر نکرده، آیا تو شکست خوردی؟ خیر، تو شکست نخوردی، چرا که 1 ماه تونستی رها کنی، کنترل کردن فرزندت رو رها کنی. خب باید چیکار کنی بعدش؟ بعدش 1 ماه دیگه، 2 ماه دیگه، 3 ماه دیگه، 6 ماه دیگه. فرزند تغییر نمیکنه، خب نکنه، اون انتخاب کرده که تغییر نکنه، اما تو تغییر کردی، تو برنده این بازی بودی، چرا که تونستی از کنترلگری دست برداری، از اینکه دیگران رو تغییر بدی دست برداری و اونی که انتخاب کرده اونجوری زندگی کنه، حالا این فرزند نوجوان یا جوان یا میانسال فرقی نمیکنه. در واقع تو خودت تغییر کردی و تو برنده این بازی هستی. منو فالو کن، بفرست برای کسایی که فکر میکنی به اینجور مطالب نیاز دارن.